آیا چه گناهی کردیم که ما همیشه میایم روی امی دربدری های مردم ما صحبت میکنیم؟ امی قضیه از کجا شروع شده؟ چرا مهاجرین به این ساحه کابل آورده شده؟ دا نه پنځه ورځې کېږي چې دا درولې دي ورته. یک دفعه دو دفعه که بار ما مردم ذلیل شدیم. خب ما یک خاطره خوب از پاکستان نداریم. یعنی میاره کمایی کردیم دیگه هیچ کمایی نیست. پاکستان میاره پس افغانستان کشیدیم همیم کلان کمایی است. والا ما خدا را که از همین گیت اوبر تیر شدیم نه. ما فکر کردیم که ریشه پاس والا سیاه شد. دوا همه امکانات اینجا هست. خیمه داریم برای مریضایی که بستر میشن، بستر برشان داریم. صدقه خداوند شوم، ما در چندین گزارش اموزار ناله خود را کردیم که خداوند دیده همه مشکلات را به دامن مردم عزیز ما در افغانستان، بیرون از افغانستان در دامنشان انداخته. یعنی به این معنا که هر قدر که ما دعا میکنیم هیچی دعای ما قبول نمیشه. همیشه ناراحتی، دربدری، سرگردانی در خبرها اگر بشنیم، در گزارش ها اگر بشنیم، در دنیا سرخط رسانه ها قرار میگیریم، همش به ما رسیده. آیا چه گناهی کردیم که ما همیشه میایم روی امی دربدری های مردم ما صحبت میکنیم؟ بر صورت بسیار معذرت میخواهیم که سلام و کلامم در اول گزارش فراموش کردم. آدم که ناراحت باشه سلام کلام بدون شک فراموش میشه. بر صورت به این گزارش ما خوش آمدید. بازم موضوع مهاجرین است، از ایران، از پاکستان، از چندین مرز که است، از طریق ترخم، از طریق اسپین بولدک به کابل انتقال داده میشن و به تازگی امارت اسلامی افغانستان به همکاری ترمینال پایتخت یک کمپ را ایجاد کردن، کمپ را ساختن برای کسایی که آورده میشن از مرزهای افغانستان که از کشورها جوابشان دادن. مهاجرین ما را اینجا میاین و باز از اینجا به خانه هایشان انتقالشان میدن. شما در این قسمت که میبینین این محوطه مربوط به ترمینال پایتخت میشه که ما تصویرش شما میبینین. تصویرش در این قسمت ترمینال پایتخت است. موترهایی که در سمت دست چپ هم تصویرش شما میبینین، موترهای 404، موترهای تیلری بگویم، موترهای کلان که برای باربری است، ولی چون تعداد مهاجرین زیاده است از این موترها استفاده میکنن برای انتقال مهاجرین در اینجا که شما میبینین. و این محوطه را که شما این خیمه ها را میبینین، این به تازگی از طرف امارت اسلامی و همکاری ترمینال پایتخت که تقریبا 13 ولایت کمتر بیشتر از اینجا به ولایت‌های سمت شمال از اینجا مسافرین انتقال میتن. مسئولیت امنیت و این ساحه مربوط به حوزه 11 میشه که امنیت حوزه 11 تامین میکنه. در او قسمت کمپلای دیده میشه، کمپلای بسیار از اینجا معلوم میشه کمپلای جدید است، نو است و آفتابه، خیمه، تانکرهای آب در او قسمت، تانکر نه ذخیره آب ماندن برای از اینکه مهاجرین ما استفاده بکنن که ضرورت باشه. تشنابای سیار هم در این قسمت. فقط شما تصویرایشان ببینین، امکاناتی که در اینجا برای فعلا برشان
در اختیارشان قرار دادن و یک موضوع دیگه هم که در جریان گزارش اگر تانستم به جایی که یک کمپ صحی هم دارن در اون قسمت دکتر صاحبای ما تشریف دارن کسایی که اگر مشکل صحی داشته باشه در اونجا معاینه شود. به هر صورت در این گزارش ما هم آمدیم که اول یک تشکری از امارات اسلامی بکنیم، دوم از ترمینال پایتخت که محوطه مربوط ترمینال پایتخت میشه، سومی که از امکانات این مهاجرین که در اختیارشان قرار دادن کفایت میکنه نمیکنه و همین وقتش است که تجارای ما دیگه بخیر کمک خود شور بده. به هر صورت در اول گزارش پرحرفی نشه، ما میخواهیم که از این بلندی پایین شوم و عامر صاحب حوزه همچنان از همکاریشان تشکر میاین بس و امروز اونا هم صحبتای خاط داشتیم. تشکر از اینکه با ما هستین. آقای نصیر احمد احمدی عامر صاحب حوزه 11 امنیتی شهر کابل در کنار ما هستند. امی ساحه که مهاجرینی که از پاکستان آمدن در این قسمت در خیمه ها هستند، این ساحه مربوط به حوزه 11 میشه. و ای که چرا ما امروز عامر صاحب حوزه 11 میخوایم صحبت بکنیم، چون اصل امی قضیه از کجا شروع شده، چرا مهاجرین به این ساحه کابل آورده شده، کل این امی قضیه را برای ما عامر صاحب قصه خواد کرد. وقتتان بخیر، خوب هستین صاحب؟ الحمدلله خیر راغلی. بسیار تشکر. عامر صاحب بیایم مستقیم سر موضوع بریم که چند روز میشه که این خیمه ها در اینجا هستن و چطور که اینا از پاکستان آمدن، خودشان آمدن، کسی اینا را آورد مستقیم به می بخش کابل آوردن اینا را؟ نو اول خو دا زه وایم چې دغه کوم ځای د کوم پایتخت ترمینل چې ده دا د شمالي د 9 ولایتو پایتخت ده. کوم مهاجرین چې له پاکستان راځي سپین بولدک ده، سپین بولدک نه بیا دغه 9 ولایتو ته انتقالیږي. هغه له سپین بولدک نه له دغو غټو ټیلرو کوم چې دي دې کې شپږ کډې راځي یو ځای کېږي، بیا په دغو ټیلرو کې له سپین بولدک نه دې ترمینال ته راځي. له دې نه دغه 9 کوم ولایتونه شمالي ولایتونه چې دي دغه عمومي پایتخت ده د شمالي ولایتو، له دې ځای نه بیا په نورو موټرو ورکي موټرو کې دغه 9 ولایتو ته نورو ته انتقالیږي. دغه ځای تقریبا دغه کومې خیمې چې اسلامي امارت ورته درولې دي دا 9-15 ورځې کېږي چې دا درولې دي ورته. دلته مخکې مهاجرین راتلل خو داسې یو سرپناه نه وه. دغه بیا موږ ته مجاهدینو ویلې دا ځای چې کله موږ ولیدل د خلکو سرپناه نه وه، بیا له محترم قمندان صاحب حمزه صاحب سره دا خبره موږ شریکه کړه او د موږ له زون مشر عظام افیسر سره شریکه کړه. خپله قمندان صاحب بیا راغی، دا خلک یې وکتل، دلته د مهاجرین یې وکتل چې څه سرپناه یې نه درلوده. دوی لاړل رئیس وزرا محترم صاحب سره هغه سره یو ځای کړله دا خبره چې دغسې مشکلات دي، مهاجر راځي د 9 ولایتونو هېڅ ترتیب دغه ځای کې ورته نشته ده. رئیس وزرا محترم دلته بیا خپل امیر دفتر راویلګه، دلته آیاتي وکړله، بررسی آیات روان کړه، آیات روان کړ. هغه دلته موږ ته 50 خیمې منظورې کړې او بسترې هر یوه ته یو پار تر 4 کمپالې اوبه لوټکي هر شی هغه کړل. د صحت لپاره ډاکټران هم راته منظور کړل. د ډوډۍ لپاره 3 وخته د دوی د مشکلاتو ته رسیدای. زه یوه خبره دا واضح کوم چې دغه کوم کیمپ چې ده دا یو موقف کیمپ ده، دا د 3 ورځو لپاره. مثال له سپین بولدک نه دلته خلک راځي، دلته دا پتن یا باران وي یا شپه یخ وي، دلته واړه وي یا ورځ 2 ورځې چې نور شمالي ولایتو ته موټر ترتیب ورته کېږي، نور به دوی انتقالیږي، نور به دلته وخت نه تېروي. دلته به خالي د دوی ډوډۍ د اوبو د هر شي ترتیب به دا 3 ورځې ورته کېږي، د میلمه په حیثیت به دلته موږ سره دوی پراته وي.
بسیار تشکر. یعنی موقتی است دقیقا تا زمانی که برشان موتر آماده میشه که به طرف ولایتایشان ببرشان. و د نور ولایتو ته لاړ شي شمالي ولایتو ته یا د قندوز وي بغلان وي بامیان وي بدخشان وي هرات وي د هر د دغه کوم ولایت وي دوی بزي یا د فاریاب دغه خوا ولایتو ته به دا انتقالیږي او تر هغه وخت پورې بعد دلته د دوی سرپناه وي دلته به اوسي. اگر کسی باز جای جایداد نداشته باشه به ولایتی که میخواد بره دیگه باز از او سرنوشتش میمانه دیگه. نو هغه امیر مونی صاحب د حکم ورکړی دا امر ورکړی دا هر ولایت ته کې به د دغه مهاجرینو لپاره سرپناه به جوړیږي. هر ولایت کې د مهاجرینو ریاست سته ده مسئول سته د ولایت دوی به هغه خپل ولایت کې به او ترتیب بعدش مربوط از اونا میشه. نور مربوط د هغو ده. بسیار تشکر. بخیر باشین عامر صاحب. اگر گپ مانده باشه در خدمت است. زنده باشی. هرچند که عامر صاحب حوزه هم گپای خود داشت در گزارش، اما ما دلم آرام نگرفت. خواستم که به داخل یکی از خیمه ها برم و حداقل ببینم امکاناتی که اول خیر ببینن هر امکاناتی که است برشان فراهم کردن خانهشان آباد خدا قبول بکنه. در پهلوی از آیا این امکانات برشان کفایت میکنه یا نمیکنه؟ بریم داخل بریم باز گپای خیلی زیاد در اونجا داریم. من صحبت کردم گفتن دمی خیمه که برین مشکل نداره. میتونیم که یک جای بریم. خیمه ها هرچند که پیش از اینکه داخل بریم خیمه ها یعنی خوب است، بسیار نازک نیست، میتونه که حداقل چند شب که می باشن از امی خنک و شمال حفاظتشان بکنه. یعنی شمال اگر تیر شوه از این خیمه باز خنک میخورن، خدای نخواسته طفلای خورد کتشان باشه مریض میشه. اجازه است؟ سلام علیکم. السلام، خوب هستین؟ کاکا خوب هستی و خیر هستی؟ جانک جور است، شما خوب هستین؟ خیرتی است؟ اینجا یک میشینیم در بین میشینیم اینجا. خواهش میکنم. اوه تو خوب هستی؟ سلام، خوب هستی؟ خب ببخشید مزاحمت نکرده باشیم کاکای. نه چی مزاحمت؟ قربانت بخیر باش. شفا باشه، خنک نخورده باشی، کنور در دست است. چیز است، تکلیف معده داریم. خب تکلیف معده داریم. مقصد میره در بالدک که آمدیم میره پیشکاری داد بریم، پیشکاری فایده کرد بریم، ما زیاد فایده کرد. بیا انشالله که بخیر خوب شوی. بسیار تشکر. هرچند در اینمی قسمت که شما میال تصویر میبینین دمت یک خیمه که ما هستیم، بسیار سخت است که در اینمی وقت سال آدم از خانه و کاشانه اصلیش دور باشه، مهاجر شده باشه، مشکلات دیده باشه و در امت یک خیمه با این طفلکای قندول و نازنین باشه، این بسیار سخت است. اما میخوایم از کاکایم چند کلمه بشنوم در گذشته که رفته بود به پاکستان. کاکایم اول نامت بگو برم. نام مال اجمیر است. بسیار عالی. چند سال پیش به پاکستان رفتی و چرا به پاکستان رفتی؟ در 71 رفته بودیم. در سال 71 چند سال میشه؟ خب 70 90 یعنی یک 20 سال از 20 سال هم زیاد، 25 سال شد دیگه. 25 سال. چرا رفتی پاکستان؟ پاکستان خب با این خاطر رفتیم که ما مردم در اینجا حکومت شر و فساد بود. حکومت شر و فساد بود و از این ما مردم بسیار با تکلیف شدیم. و از اینجا رفتیم طرف پاکستان پناه بردیم که در اونجا ما مردم روزگاری ما مردم صحیح میشه، مقصد امان میه و ما مردم از این کشت خون یک ذره بیغم میشیم. لیکن در اونجا که رفتیم وقت تیر کردیم ما مردم بسیار ضلالت دیدیم، بسیار ذلیل شدیم در اونجا. یک دفعه نی دو دفعه نی که بار ما مردم ذلیل شدیم. پلیس پاکستان که هست، پلیس پاکستان اونمو یکی ترا میگیره او پیسه را پیش میکنه، میگه در تانه ببریمت یا
پیسه میتی خود چیزی که گفت اون برو برش میتی اگر در تنه برد 3 برابر 4 برابر از این را از پیشت میگیره و تر یله میکنه باز دیگیش میگیره بالو پیسهش میگیره تر یله میکنه آدم غریب در اوجا مزدوری کردن نمیتونه که مزدوری بکنی و از پیش میگیره پیسه را در جیب خود میزنه تو بگر دیگه دانه خوش بیگاه که می جیب خالی اشتکا گوشنه و توشنه دیگه روزگاری ما مردم در اوجا خیلی خراب بود دمی آخرا اینی بچه ما یک بچه دیگه ما یک از سبزی منده اینا سبزی می آوردن در راه تا کده بودن مزدوری میکردن در راه تا کدن اینا را بردن بندی کردن 1.5 لک روپا ما گوشواره زنا را کشیدیم 1.5 لک روپا ما برای دو چیز دادیم رشوت دادیم اینا را اله کردیم دمو کوچه که ما میشتیم اونا نمیفهمید که مردم افغانی هستن اون مردم ما میگفتن که ما کوچه والا هستیم ما کوچه هستیم لیکن بسرای خود بسته میکردیم اساس خود امی سامان کلان که بود که آورده نمیتونستیم اونا را سودا کردیم پیسه دیگه 1 روپیه خدا برای ما مردم نمانده بود ما امروز دختر ماست برای مردم پکتیاوال دادیم از او پیسه را قرض کردیم در اینجا آمدیم اینی تیکت های ماست که ما در 80,000 روپیه سامان خدا آوردیم و 50,000 روپیه دا تیکت کردیم 50,000 روپیه تیکت ها را 50,000 روپیه ازی دادیم وقتی که در بولدک رسیدیم تالاشی کردن انگشتای ما را لگانن تالاشی کردن گفتن که شما در کجا میریم ما گفتیم که ما را شما نمیمانیم ما خود مردم افغانی هستیم نمیمانیم گفت که نفر 3,000 روپیه بتین باید برین در آخری تالاشی آخر نفر 3,000 روپیه ما گفتیم خیلی ما پیسه نداریم ای تو که ما را نمیمانی برای ما پرچه بده که ما را پلیس پاکستان نگیره ما پس میریم اونا گفتن که ما نه پس هم نمیمانیم و پیش هم نمیمانیم تا که پیسه نکی آخرش مجبور شدیم 15,000 روپیه در جیب داشتیم 15,000 روپیه را برش دادیم خود خطا دادیم این طرف که 15,000 روپیه پیش از او که 15,000 روپیه را ما برش بدیم محتری کمک طالبان آمد در خود چمن آمد محتری طالبان سامان ما را بار کرد 1 روپیه ما از پیش ما نگرفت آورد بولدک که آورد اینجا خوب عزت مشروط خوب نان داد و خیمه داد و جای داد و هر چیز تیار بری ما مردم خوب عزت ما مردم اکد این طرف آمدیم در قندهار آمدیم در قندهار هم یک شب خوب عزت ما مردم شد تاکه برای ما چیزی که لازم کمک بود از طرف دولت امارات او را برای ما دادن یک شب دیگه سر راه تیر کردیم یعنی این شب اگر بیایی شب 4 میشه چند شب است که اینجا هستین بالاخره یعنی شب 4 اصلا ما پشت خانه میگردیم پشت خانه کرایی در کابل پشت خانه کرایی میگردیم ما خانه نداریم نه در وطن داریم خانه او نه در این جای نداریم خانه ما پشت خانه میگردیم. از کدام ولایت هستین؟ ما از ولایت قندوز هستیم از ولسوالی شهردار هستیم در اوجا خاطر از اینکه شهر خرد است به خاطر بچه ها مزدوری نخط پیدا شد و ما همین اسرار را گرفتیم که بچه های ما شهر کلان است میشه که یک جای نه یک جای مزدوری برش پیدا شد. اوجا خانه و جایداد از خودتان نبود؟ نه هیچ چیز نداریم اوجا آدمی خورترکی که ما پیدا شدیم سری ما ظلم شروع کرده در اوجا زمین از طرف بابا کلام مانده بود لیکن پدرای ما مردم با اصطلاح کاکای ما زمینا را گرفته و آقای ما را پایمال کرده آقای دیگر هم پایمال کرده. خو اینمی که در زندگی که خود جور نامدیم نه؟ کلان مشکل باز داینده های نمتو میشنیم حالا
خدا کل ما را برای راست هدایت بکنم. یک چیزی که از پدر و پدر کلان میرسه برای ما سر از امو جور نمیم، باز عواقبش اینه تو جنجالات از زندگی خلق میشه. چرا ما در بین خود جور نمیم؟ به خدا یگان وقت من میگم این متای دنیا چی است؟ هیچ چیزی نیست. 5 روز زندگی است و آخرش چی است؟ آخرش مرگ است. آخرش مرگ است. یک تا جای زمین برای ما میرسد، یک جای بالاخره سر از اونمو کشت خون و کینه و کدورت و از هم پاشیدن، بالاخره این قسم به جنجال. به هر صورت خیر باشه، توکل به خدا. امی حالا فعلا در اینجا کسی چطور است؟ امکانات براتان کفایت میکنه نمیکنه؟ اینا کلش اولادایتان است اینجا کس؟ اینا اولادای ما است. چند تا اولاد؟ اولاد مال خدا است. در اینجا که ما یک جای است 14 نفر هستیم ما. 14 نفر؟ 8 بچه داریم. مال خدا است. یعنی دوگانی است. 6 دانم دختر دارم. نه 5 تا دختر داریم. 5 تا دختر داریم، 3 تا شتوی کردیم، 2 تا خانه کردیم، ما 6 تا. ولی ما در این پریشان هستیم در اینجا که برای ما مردم در اینجا خانه پیدا شوه نشوه. خانه اگر پیدا شوه کرایش چقدر باشه ما او رو داده میتونیم یا نمیتونیم. پیدا کده میتونیم نمیتونیم. مزدوری در اینجا هست یا نیست. ما برای پریشان هستیم که ما مردم دیگه چیزیم برای ما مردم نمانده. چیزی کرایه شدی، چیزی کمک طالبا کردن نداشتیم. از اول ما نداشتیم. خیر باشه. اینجا خب فعلا موقتی سین حال ایران ماندین که چی باید بکنین؟ خیر باشه. خیر. می ایران ماندیم، اینجا خانه را اشتکار جای کردیم. طالبا را گفتیم، ما گفتیم امیجا یک روز یا 1.5 روز یا 2 روز برای ما وقت بدین که ما اشتکار را می جای بجای کنیم. ما خود کسی را نمیشناسیم در اینجا. ما پشت خانه میگردیم کدام خانه کرایه پیدا شد و ما اینجا بخیر سامان خدا ببریم دم خانه بشینیم. بسیار تشکر. ما دوستا ما یگان وقت من نفهم چه قسم براتون بگویم. ما که میگم خیر باشه و خیر باشه یعنی گپ به گفتن نداریم. چقدر مشکلات دمی زندگی ما و شما دمی افغانستان است. آیا دیگه کشورام هست دمی شکل مردمشان درد و رنج و زجر میبینن نمیبینن؟ بسیار تشکر. اینگه کار متوجه باشین که از طرف شو خنک نخورن. چطور هستی؟ خیر. شما که اوجا بندی هم شدین، چند شب بندی بودین؟ 13 روز. 13 روز. 13 روز بندی بودین. شکنجه هم میکردن یا نه؟ نه مرا دیگه 3 چوب زد. داخل اتاق مرا ششاند، مرا ویرا و یک بیادر ما شان دیگه. برای تلفنم مرا نمیموند که زنگ بزنیم نفر آگاه کنیم. هیچ چاره نداشتیم. سبزی والا که سبزی را که اینا روزانه می آورد او ما مردم خبر داد که بچه ها را گرفته، پلیس ها گرفته و برده تانا برده. ما میگم الهی دیگه چی بگویم، کلان تجربه شد برای ما دیگه. بس است، بس است دیگه بس است. پاکستان زندگی خصوصا دمی کسایی که در اوج سرمایه گذاری کرده، یک نفر در نزدیک ما یک افغانی بوده که او را با لفظ پاکستانی سیٹ میگن. این در اوج ماشینا را لگنده بود، ماشینای خود سودا میکردن که دیگه پارتی آمد، پارتی پاکستانی آمد. این را با نظر بسیار سبک سیل کرد، گفت که ماشینا را که با قیمتی بای کرد سودا خود تا بالا میشه. لیکن این گپی از این بسیار غلط بوده که گفت که افغانی آدم هستی، ماشینای تبته برو پشت کاری افغانستان برو. ما 40 سال 45 سال ما تیر کردیم. خب ما یک خاطره خوب از پاکستان نداریم، خاطره خوب نداریم، به این نداریم که ما 45 سال پاکستان تباه کرد. 45 سال از ما چه خاطره داشته باشیم؟ ما خاطره خوب نداریم. خیر باشه بس.
کورش کورش کورش. کورینگ بیت کورینگ بیت کورش چی نمیگالی ها کورش تشکر از اینکه با ما هستین که تفلکات اگر ناگزیر هستیم کمک خنده کنیم خیر یا چی را میفهمن که فعلا فامیلشان در چی مشکل است مهاجر هستن یا نمیفهمن خب علی کورش چطور چرا سلام این کورش کدام چیز است زبان است ازبکی است نه او ازبکی کورش کورش ماندنا باشی بکن ناصر سینیز ها نظر آو اما تو را مترس چو گزل چه گذره قربانت خب سعید دیگه سعید نام تو چیز شبیر خان است شبیر خان شبیر خان ف- درست کنم تو دری گپ زده میتونی اردو گپ میزنم بروی براوی ها پاکستانی را زبان گپ میزنم این کوری چای ماست این او دختر این اولادکای این است اولاد ماست نام خدا چند تا دختر چند تا بچه داری 4 دختر دارم یک بچه دارم 4 دختر یک بچه یک بچه نام یا خورد است این کلانش میاد یک چی است دیگه دو دیگه شد یک نام خدا نه یعنی کی است این بچه است خب بچه خودت بله بچه تو چند تا اولاد ما 4 آدم داریم. نام خدا یعنی میاره کمای کردیم دیگه هیچ کمای نیست پاکستان میاره پس افغانستان کشیدیم هم کلان کمای است والا ما ترسیده بودیم خدا نخواسته که میار نماره در پاکستان ما خیمه تبایی بود بس ما میاره بکشیم دیگه ما از پیسه از اون تیر از مخاکشم تیر ای کلی زندگی از تیر دیگه بس ما را دیگه یگان اگر بمریم در وطن خود نه این افتخار است مردم ها دمیز خاک خود بمریم این افتخار است بیخی ولکن ما تمیگو خاک خود ما داخل شدم تم وقت امارات که دما خدمت کرده نه ولی کسی در پدر مادرش تو خدمت نمیکنه همه وقتی که اینجا هستین امارات خدمت کن 3 روز 4 روز آمدیم نه تا آمدن همینجا را ولی امارات گفته که چی بکار است چی ضرورت است ما دوش آمدیم فقط نان ببین چای ببین دیگر ببین عزت ببین که بیادر ما 24000 روپیه دو بایگان کویته در بس گرفتیم تا خط 24000 از پاکستان تا خود خط مرز افغانستان مرز افغانستان ولی اینجا آمدیم شام شده بود گیت بسته شده بود این گفت طرف میمونی این پاکستان ما گفتیم اینجا نمانی ما شاید در میدان خار میشه بس بکش اونجا در خاک خود برسه ما را پس این دمدان گیت کرد امارات شرکت گفت الله تیر کو اردو را کوبر تیر کرد بس شیب کد نفر شیب کردیم به ما را گفت چند گرفته ایرا یک مولوی صاحب اومد ما گفت ایرا ما 24000 گرفتیم هم دو ایگانه ما پیسه را دو ایگان مالا کشیده ما را گفت ها دولت ما را گفت از شاد مولوی صاحب ما مولوی صاحب 24000 روپیه کرایه از پس شد شمار که 17000 روپیه دو داد گفت کرایه تن این میشه تو زیاده از 7000 برای چی میگی زیاد ها خیر ببینه که اینا تو کمکتان کرده و مو است که 7000 پس دما داد گفتی رانواله تقسیم کو پس این گفت دیگه 1 روپیه دیگه دهی نتیم گفت بکش موتر تو 2 روپیه ولا تیر شده پاکستان وای چنگ پنگ گفت اگر چنگ زدی ولا موتر دینم یک ما میمونه پس حرکت همین دویده موترشون بالا شد بیاد کش کرد رفت ما مردم گفت بارتون همینجا شوا نواف شده بود نه شام تیر شده بود چای تنم بگیرین موتر آورد گفتی موترم پیسه نتین بس شخصی است برد که ببر یار در خیمه سر کو پس بارتون همینجا شوا صبح از همینجا موتر بار کنین بس حرکت کنین بخیر ولی اون بعدش میگه والا کدام چیز ما گفتم بابا این طلای تبان صبح بیا پس بگی اگر گم شده ما توانش میتونیم زموار همین در میدان ما تو اینجا کسی تو کسی بارش نمیتونه با دی قانون دی وقتی مراد تو بیخی دیگه دی وقت ما تو بو گبا ختم در افغانستان چند سال بودی ما 20 سال بودیم 20 سال گفته خودت هم یک چیزی که مانده هم اولادا زیاد شد نمیمونده بس دیگه هیچی نمونده دیگه نمی کنا بچی یعنی کل حساب کتاب زندگی همه کمانده پس یارم یا خونگی نخوره گفته بردیم که درا خونگی کل چیزش سودا کردی کلش سودا کم سودا همون جان رفتم دم اولی هم بلوچ ما از با ایران بلوچ بخوره سیر شو گم کو والله یک از ما گرفتی خوردی همی هم است یه هم تو باور کن ما دگ مانه ما 20000 کالدار 30000 کالدار تنها پول گاز زیر دادیم بیل میاد نوشته کرده میدانه که دیا اولی والا یه افغانی است یه خوب ما را پیسه را خوردن میگیریم پیش نوشته میکنه میگه ما میگه 20000 آمده بیل اگر نبوده تو 1000 مصرف نکردیم ما دقیق یک چیزی را که ما دیدم باور بکن من با همراه مهاجرین زیاد صحبت کردم قصه کردم ناراحت بودن از اینکه مثلا ما از اونجا آمدیم
ولی خودت که میبینیم زیاد خوش هستی که با وطنت آمد. ما خدا را راستی که از من گیت اوبر تیر شدم نه. ما فکر کردیم که ریشه پاس ولا سیاه شد. باور کن نه ما تو می‌بینیش ولا پاس. دماغ قوت دم دیگه آمد ولا. اما قوت دم دیگه دو انرژی در جان ما درآمد. وطن است. وطن است. خودت هم سفید شد سیاه شد نه سیاه. ما اگر رفتم پاکستان یک سیاه میگم من میگم سفید شد. سفید. سلام علیکم. خوب است جان داری بخیر هستی صحت خوب است. بشی بخیر هستی جان اگه خوب است بخیر هستی جان جور است آرام است. خودت هم در پاکستان بودی؟ پاکستان بودم بخیر. خب خلاص همین هر کس یک پرسان کنی دل خود. پاکستان آمدم بخیر. هم یک درد است. یک درد است. شکر که مگم در وطن آمدیم. شکر وطن آمدم همین خیر خیرات بود. اینجا آمدم ما گفتم خوشحال شدیم امارات بود. صحیح. حالا شما از کدام ولایت هستی؟ قندوز است من باغلان است. قندوز و بغلان. میرین بخیر دیگه طرف؟ میرم بخیر دیگه قندوز. دل به غم زندگی میکنین ها؟ ایسا ما میگم که دمی خط افغانستان که من تیر شدم نه. دیگه تا دل از جوان شدی. یعنی میگه گپ نیست یعنی میگه خدا را قسم جنگ یا کدام بیادوزی یا کدام گم میشم نه. شکر که بخیر با وطن. چاله بیچاره اینجا میگرده نه. ما اینجا هیچ گم نمیشیم. قربانتان. ما نه کسی برده میتونه نه کسی گرفته میتونه هیچ. بیغم هستن اینجا. با عزت باشین این چه احکام اینجا هستن دیگه بخیر پس میرن طرف. شباتی مراد بسیار کلان خدمت کرد لیکن افغانستان جورم کرده ولی الباز جاره که میبینیم بسیار جور شده پولار رو میبینیم بازار این خلاص دیگه کل چیز برباد او طرف یک بای کن این طرف کامرا او طرف کامرا تم کلان او طرف بای کامرا کلان بای کنه خدا امی چپن سفیدای ما را از سر ما کم نکنه. در هر جای بداد ما و شما امی چپن سفیدا میرسن. اینجا هم به خاطر مهاجرین ما که چند شب که جمع میمونن بعد از اینکه به طرف خانه های خود میرن در اینجا یک کلینیک 24 ساعته از طرف وزارت صحت عامه افغانستان در اینجا ساخته شده یا ایجاد شده به خاطر همین مهاجرین. یک چیز دیگر هم که من دیدم که خوشبختانه امبولانس بگویم قدر هم به امکانات نیستیم. بعضی کسا اگان که پاکای تا بالا که میگه فکر میکنم که من خو بچه تو آل دیدی یا تام دیده بودی قبلا. من خو آل دیدم شکر خدا که این امکانات هم داریم از طرف وزارت صحت عامه. باز اگر شخصی پرسان کردم بر شما میگم در غیر از او گپی که ما داریم اینجا سر کلینیک است. السلام علیکم دکتر صاحب خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ بخیر هستین؟ سلامت هستین؟ بخیر هستین؟ مزاحم نشده باشم. قربانتان سلامت بخیر باشین. بیاین خدا یک معرفی بکنیم. عبدالواسی رحیمی هستم دکتر داخله. داخله به این معنا که یعنی هر درد و رنجی که داشته باشه کس پیش دکتر بیه بالاخره یک نسخه برش میده. داخله تمام بخشا دیگه. اما تو میشنه؟ داخلی عمومی بله. اشتباه نگید. درسته داخلی عمومی است. بسیار تشکر. بیاین دکتر صاحب از این کلینیک بگوین که از چند روز به این طرف به خاطر مهاجرین اینجا شما هستین دکتر صاحبای دیگه هستن در کل همین کلینیک است. این کلینیک مدت 3 روز میشه که اینجا ایجاد شده به خاطر مهاجرینی که از پاکستان میان و اینجا هستن جای ندارن. از طرف وزارت صحت عامه مربوط ریاست صحت عامه کابل ایجاد شده و در دو بخش اینا خدمات را هم میکنیم. بخش داخل است که هم بخش ذکور است و هم بخش اوناس و همچنان در بخش واکسین هم ما خدمات داریم که برای طبقه ذکور دکتر صاحبای ذکور هستن و برای طبقه اوناس دکتر صاحبای اوناس هستن خدمات را هم میکنن. یعنی که واکسین به خاطر کسایی که از طرف میای کدام مرض خطرناک به خاطر پولیو چیزا باید واکسین بگیرن. حتما باید این خدمات باشه که واکسین هم خود چند بخش داشت نه دفتری بود تتانوس بود سرخکان بود. واکسین روتین است که میشه باید بر تمام اطفال شود
و کسای مهاجرین هم که میان اگر نشده باشه اینجا برشان خدمات ارائه میشد. یاره که ما گفتیم برای اطفال بود اطفال بله برای اطفال است. دیگه هم هست که کلانسانان باید بگیرن. باید بگیرن، بعضی واکسن است که باز دکتر صاحب داخل میبینن باشه میتونه ضرورت بخش ناس ذکور است. بله بخش ذکور و ناس است برای دکتر مرزایی که مثلا ذکور هستن دکتر صاحب ذکور است و برای طبقه اوناس مرزایی که باشون طبقه اوناس داریم دکتر صاحب میبینن معاینه میکنن همچنین خدمات واکسن برای اطفال اجرا میشه. خیلی ببینین که در خدمت مردم هستیم. خیر سلامت باشین. موضوع نسخه خود تجویز میکنین برشان میتین. دوا هم اینجا دارین؟ بله دوا هم امکانات اینجا است. خیمه داریم برای مریضایی که بستر میشن بستر برشان داریم. دوا داریم اکمال شده دوا همه چیز و مریضایی که زیاد وخیم باشن و اینجا ما نتونیم مراقبت بکنیم باز امبولانس داریم. میتونیم به شفاخانه‌ای که میشه راجع میسازیم. امبولانس هم خو نو دیدم از دکتر سپرسان نمیکنم چون موضوع باید هم موضوعات را که قرار بود ما پرسان بکنیم چیزی که قانون ایجاب میکنه باید هم به اون شکل صحبت شوه. این خوشبختانه که امبولانس خدا خواهید به مو امبولانس نرسانه من میگم همین مریضی که به امبولانس رسید خب وخیم میباشه جدی میباشه و این امبولانس هم از طرف ریاست سرطانه کابل است مربوط وزارت سرطانه ریاست سرطانه کابل 3 روز میشن خدمات ارائه میکنن 24 ساعته از 2 شیفت کاری است که از 8 صبح تا 4 عصر است و از 4 تا 8 صبح است. شب خدمات 24 ساعت خدمات ارائه میشه. خدا خیر نصیبتان بکنه. من مزاحم نمیشم. اینم که خواستم بپرسان بکنم که چی امکانات در اینجا است که مردم ما بدانه که یگان گپکای تا بالای طرف و طرف میشه و در پهلوش همین کسایی که مهاجر هستن اینجا میاین حداقل با مو خبر بدن که کدام مشکل برشان پیش میشه. گفته شده قبلا هم که اینجا بر شما مراجعه کنن. فقط 3 قدم فاصله داره از کمپی که ما پیشتر در اونجا بودیم. به خاطر مهاجرین ایجاد شده و هم امکانات است. دوا داریم برشان امبولانس است ان شاء الله در خدمتشان هستیم. خیر سلامت باشید. نگهدارتان باشه. السلام علیکم. با امان خدا. با امان خدا. خب از یک طرف خوشحال میشم که مردم ما به خانه خود آمدن، به وطن خود آمدن، در اینجا قرار است دیگه از این پس زندگی بکنن. اینجا که ما هستیم نه به خانه های خود، به ولایت خود، به خانه و کاشانه خود، به زادگاه خود، جایی که به دنیا آمدن. اما مشکلات را که میبینیم خداوند حل کنه، خداوند خودش رحم کنه. بیاییم در چنین شرایط خداوند خودش گفته در سختی ها برادر مؤمنتان کمک بکنه. در مشکلات یاری برسانینشان که از مشکلات بیرون براین و مشکلات در زندگیشان برطرف شوند. بر صورت چه زمان باشه که دیگر درد و رنج مردم ما را شاید نباشه، چه زمان باشه دیگر حرفی از مهاجر و افغان مهاجر و در صفحات اجتماعی و در یوتیوب و در توییتر و در فیسبوک و در خلاصه در کل صفحات اجتماعی ما بشنیم. در دنیا ما را میگن که این مردم بسیار درد، یعنی کسایی که مسلمان نیستن به خاطر ما اشک میریزن، به او اندازه و به او پیمانه مشکلات و درد و رنج ما زیاد است. من یک خواهش دارم، امیال در هر جایی که هستین گزارش ما را میبینین بلند کنین دیگه دستتان که خداوند مشکلات از وطن ما برطرف بسازه. تا کی دیگه اشک مهاجر خدا ببینیم، تا کی با 14 دانه اولاد مصاحبه کردم من باش، اشک ریخت، بچه کایش بندی بودن در اونجا، برگشتن بالاتر اما جایی برای بوده باش نداره. خداوند خودش رحم کنه. ما یک داخلی یک موضوع دیگر هم می‌خوایم بگویم که همین تاجرای ملی ما خواهش میکنم، عذر میکنم که وقت همی است که مردمتان مهاجرین یاری برسانین. زمستان است، طفلای شیرخوار دارن، کهنسال دارن، موی سفید دارن، پیچ سفید دارن، در هوای سرد زندگی کردن مشکل است.